وقتی گوشی جدیدی معرفی میشه همه در مورد دوربین صحبت میکنن، دوربین اصلی، دوربین تلفوتو، دوربین اولتراواید، اینا دقیقاً چیان و چه عکسایی رو میشه باشون گرفت. سلام و ارادت، کیان هستم و خیلی خیلی خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد اجزای مختلف دوربین صحبت بکنیم، مثل لنز و سنسور و دریچه دیافراگم و اینا رو کامل توضیح بدیم. بعدش بریم سراغ دوربین‌های گوشه موبایل که چند تا بخش داره، مثلا دوربین اصلی داره، دوربین اولترا واید داره، دوربین تلفوتو داره، دوربین ماکرو داره و حتی نقش هوش مصنوعی نرم افزار رو توی گرفتن عکس هامون با گوشه موبایل در موردشون صحبت می‌کنیم که چه نقشی دارن و همه این بخش ها رو به زبان خیلی خیلی ساده قرار توی ادامه ویدیو توضیح بدم. پس ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. خب اول از همه بیایم اجزای مختلفی دوربین رو بررسی بکنیم، اجزایی که دست به دست هم میدن تا ما عکس داشته باشیم و از اون عکس استفاده بکنیم. اجزایی مثل لنز، سنسور، دریچه دیافراگم، شاتر، آی اس او یا ایزو و حالا فوکوس و لرزشگر که بخش های اصلی یه دونه دوربین هستن که با استفاده ما میتونیم یه دونه عکس بگیریم. اول از همه بخوام از لنز شروع بکنیم. لنز اون نوری که توی محیط هست رو میگیره و میفرسته داخل، بعد سنسور وارد عمل میشه، همون نوری که لنز گرفته بود رو به تصویر تبدیل میکنه، مثل شبکیه چشم عمل میکنه. اینو داخل پرانتز حالا بگم واسه اطلاعاتتون، کلا چشم انسان چیزا رو برعکس می‌بینه، یه سری فرآیند توی مغز اتفاق میفته، ما اون چیزا رو به شکل واقعی ببینیم وگرنه در کل به شکل برعکس اون رو می‌بینیم. حالا هر چقدر اون سنسور بزرگتر باشه کیفیت تصاویر ما بیشتر میشه و بهتر میشه. خیلی ربطی به مگاپیکسل و از این چیزایی که شرکت‌های نوسمانو میدن 200 مگاپیکسل اینا خیلی ربطی به اونا نداره. کلا مگاپیکسل کلا پیکسل واحد سازنده اون تصویری که ما داریم. دیگه از یه جایی به بعد خیلی تاثیر نداره که 48 باشه، 64 باشه یا 200 مگاپیکسل باشه، خیلی اون فرقش رو متوجه نمیشیم و اصل داستان همون چیزایی که گفتم، لنز و سنسور و از اینا دریچه دیافراگم که اینا باید دست به دست هم بدن که یه دونه دوربین کیفیتش بالاتر بره. بخش بعدی بخش دریچه دیافراگم هستش که مشخص میکنه که چقدر نور وارد اون نوری که لنز قرار بود بگیره، مشخص میکنه که چقدرش اصلا دوربین ما بتونه بگیره و وارد خودش بکنه. اون واحدی هم که خب حالا باش اون مقدارش رو میسنجه یه چیزی، یه افیه که حالا پایینش یه کسریه بهتره بگم که اف بالاش توی صورتش بدون عدد میره توی مخرجش قرار میگیره و بعد هر چقدر اون عددی که داخل مخرج هستش کوچکتر بشه اون عدد بزرگتر میشه دیگه. مبانی ریاضیاته، کسری که حالا مخرجش کوچکتر باشه میتونه مقدار بزرگتری داشته باشه، مثلا f تقسیم بر 1/8 و f تقسیم بر 2/8. خب قطعا f تقسیم بر 1/8 عدد بزرگتریه و نور بیشتری رو جذب خودش میکنه. حالا صرفا و لزوما چون نور بیشتری رو جذب میکنه دلیل بر این نمیشه که بهتره و دوربین عملکرد بهتری داره، نه اینجوری نیست. باید یه حد وسطی داشته باشه، نه خیلی خیلی بزرگ باشه نه خیلی خیلی هم کوچیک باشه. بخش بعدی هم بخش شاتره که خیلی بی ربط به این دریچه دیافراگم نیست. شاتر مدت زمانی رو که اون نور قراره جذب بشه رو تعیین میکنه، مثلا چند حالا ثانیه که نمیرسه، میلی‌ثانیه مثلا خیلی کمتر در کسر از ثانیه این اتفاق همه با هم میفته و اون زمانش رو تعیین میکنه که چقدر باشه. اگه خب زمان بیشتری باشه نور بیشتری جذب میکنه ولی تصویر ما خیلی تار میشه و اون کیفیت اصلیش رو نمیتونه داشته باشه. اگر هم خب زمانش خیلی خیلی کم باشه واضح تر میشه ولی خب بازم دلیل نمیشه که حالا این مقدارش زیاد یا کم باشه، باید باز حد وسط داشته باشه تا عکس ما بتونه به بهترین شکل ممکن ثبت بشه. حالا فوکوس و لرزشگیر رو هم داریم که حالا فوکوس واسه اینه که مثلا وقتی که شما یک عکسی رو دارید سوژه اصلی واضح تر از بقیه بخش‌ها و اجزای اون عکس باشه. بارها شنیدین دیگه مثلا روی تصویر و چهره خودتون فوکوس میکنید و واضح تر میشه به نسبت به حالا اطرافتون. و لرزشگیر هم واسه اینه که حالا وقتی که عکس میگیرید اون دوربین خیلی نلرزه و لرزشی رو نداشته باشه که بخواد کیفیت عکس شما رو پایین بیاره. بخش آخر هم بخش آی اس او یا ایزو که حالا نور کم و زیاد میکنه دیگه، مثلا وقتی که توی شب باشه خب نور بیشتری رو به عکس میده و این نور بیشتر البته داستان هم داره دیگه. شما دیدید توی شبا وقتی که خب عکس میگیرید عکس خیلی نویز داره و نویزاش نسبت به حالت عادی بیشتره و همین دلیلش همینه که هر چقدر خب نور بیشتری رو بخواد به عکس بده به صورت میشه گفت غیر طبیعی
باعث میشه که حالا تصویر نویزی تر بشه. این از بخش های مختلف دوربین. حالا بریم سراغ کلا دوربین های گوشه موبایل که چه چیزایی هستن و به چه دردی میخورن. حالا توی موبایل ما انواع دوربین داریم. دوربین اصلی داریم که با کیفیت ترین عکس‌ها رو میشه با همون دوربینه گرفت. بیشتر حالا مانور کمپانی ها و شرکت هم با همین دوربین اصلی است که خب معمولا مثلا 48 مگاپیکسل، 64 مگاپیکسل، 200 مگاپیکسل و اینا که گفتم خیلی تأثیری نداره روی کیفیت تصویرتون. و عکس‌های اصلی رو میتونید با همون دوربین اصلیتون داشته باشید. دوربین بعدی دوربین اولترا واید که توی گوشی‌ها هست و واسه اینه که شما مثلا می‌خواید از این منظره خیلی بزرگ ساختمون خیلی بزرگ عکس بگیرید، حالا توی دوربین اصلی جا نمیشه و نیاز دارید عقب‌تر برید و خیلی نمیتونید عقب‌تر برید، مجبورید از لنز اولترا واید استفاده بکنید که با استفاده از اون میتونه خب زاویه دید بهتری به شما بده، حتی تا 120 درجه هم میتونه به شما زاویه دید بده و عکسای خیلی با کیفیتی رو داشته باشید. یکی از معایبش اینه که خب وقتی که عکس میگیرید اون لبه عکستون خیلی کشیده میشه و کیفیت خیلی خوبی نداره، در کل هم کیفیتش به اندازه دوربین اصلی گوش شما نیست. دوربین بعدی هم دوربین تلفوتو هستش که زوم واقعی به شما میده. مثلا وقتی که شما میخواید روی یک سوژه زوم بکنید اون زومش واقعی میشه دیگه، 100 برابری که مثلا سامسونگ داره زوم واقعی نیست، به اصطلاح بهش میگن زوم اپتیکال. زوم واقعی که مثلا 2x 3x 5 برابر، همون x 5 برابر و حتی 10 برابر و 10x رو هم ما توی بعضی از گوشی‌ها میبینیم و دیگه از این بیشتر فعلا نداشتیم. زوم 100 برابری دیگه واقعی نیستن، ولی زوم اپتیکالی که توی دوربین تلفوتو هستش واقعیه و واسه عکسایی که مثلا شما از راه دور میخواید ازش عکس بگیرید، مثلا از خواننده‌ای که داره توی کنسرت میخونه و از این چیزهای درختی از راه دور بخواید عکس بگیرید ازش، از دوربین تلفوتو استفاده میکنید. دوربین بعدی دوربین ماکرو هستش که بارها دیدیم که مثلا اونایی که مثلا آیفون داره، مثلا که حالا بخوان از آیفونشون پوز بدن، از عکس مثلا چش خودشون عکس میگیرن میذارن استوری میکنن، یا از مثلا حشرات میان عکس میگیرن و این با همون دوربین ماکرو امکان پذیره. یعنی شما یک سوژه‌ای که خیلی ریزه، خیلی میخواد جزئیات بیشتری رو ازش ببینید، دوربین رو نزدیک اون سوژه میکنید و روی اون سوژه فوکوس میکنه واقعا و واضح میتونه اون سوژه‌ای که خیلی ریز رو با تمام جزئیاتش به شما نشون بده. اگر خود دوربین ماکروتون بهتر باشه، واضح‌تر، جزئیات بیشتری از اون سوژه میتونه به شما بده. چش انسان مثلا ابروها رو خیلی خوشگل‌تر نشون بده، اون خیسی که حالا روی چش شما رو بهتر نشون بده و از این چیزها که همشون با دوربین ماکرو امکان پذیر میشه. با دوربین ماکرو همچین عکسایی رو گرفت. یه دوربین دیگه هم داریم که خیلی حالا اون به تنهایی خودش عکس نمیگیره، دوربین عمق سنجه که به تنهایی گفتم عکس نمیگیره و کمک میکنه که مثلا پورتره بهتر عمل بکنه. کارش اینه که بیاد فاصله عکسام رو تعیین بکنه و بفهمه که فلان چیز توی عکس شما از فلان چیز دیگه چقدر فاصله شه و همین عامل باعث میشه که عکس‌های پورتره شما رو بهتر بتونه پس زمینه رو تارتر بکنه، کمک بکنه که عکس‌های خوشگل‌تری رو شما بگیرید. اینا کلا مجموعی از سخت افزار بودن داخل دوربین‌ها ولی خب سخت افزار به تنهایی واسه ما عکس نمیگیره و نرم افزار هم و هوش مصنوعی هم توی عکس‌ها دخیل هستش و کلا این دو تا دست به دست هم میدن تا یه عکس خیلی با کیفیت خوشگل ما داشته باشیم. نرم افزار و هوش مصنوعی که کلا ما سه تا بخش خیلی اصلی داریم. HDR داریم که وقتی که شما از این بخش استفاده بکنید چند تا عکس پشت سر هم میگیره. مثلا شما خود از درخت عکس بگیرید، چند تا عکس از اون درخت میگیره پشت سر هم و همه رو با هم ترکیب میکنه که با بیشترین جزئیات اون درخت رو به شما نشون بده. این کارم با استفاده هوش مصنوعی انجام میده. بخش بعدی هم بخش نایت مود هستش که مثلا واسه عکاسی توی شب استفاده میشه و میاد چند ثانیه کل نوری که اون جا هست رو و اون جایی که شما خواهید از عکس بگیرید و کل اون نورش رو جمع میکنه و عکس رو به شما تحویل میده. حالا کیفیتش میگم به نسبت دوربین اصلی نیست، ولی خب باز عکسای خیلی خوبی رو میتونه توی شب به شما تحویل بده. و بخش بعدی هم پورتره که هممون باهاش عکس گرفتیم و عکسای خیلی خوشگل میشه با پورتره گرفت که پس زمینه رو واسه ما با استفاده از حالا هوش مصنوعی تار میکنه. خب اینم از کل بخش‌های دوربین که اصلا دوربین از چه بخش‌هایی تشکیل شده، دوربین‌های موبایل چه ویژگی‌هایی دارن، چه بخش‌هایی دارن، کار نرم افزار و هوش مصنوعی توی دوربین‌ها چه. سعی کردم همه رو به زبان خیلی خیلی ساده توضیح بدم که واسه همه قابل فهم باشه. مرسی که اینجا ویدیو رو دیدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم می‌کنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و واسه دوستاتون هم بفرستید. نظرتون و سوالاتتون هم داخل بخش کامنت‌ها واسم بنویسید. سعی می‌کنم به همه‌شون جواب بدم. تا ویدیو بعدی خیلی مخلصم. خدا نگهدار.